ممکنه خیلی از ماها در حالی که داریم مانکن رسم میکنیم موقع کشیدن دستا دچار مشکل بشیم و نتونیم این دستا رو با تناسبات درستش حرکت بدیم. اگه شما هم این مشکل رو دارید بهتون پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کنید تا بتونید نحوه رسم درست دستا رو یاد بگیرید. سلام دوستان، من پگاه هستم. به کانال پگاه دیزاین خوش اومدین. ویدیوهایی که من میسازم مرتبط با طراحی لباس هستن. اگه شما هم به طراحی لباس علاقه دارین میتونین عضو کانال من بشین و زنگوله رو هم بزنین. خب بریم سراغ موضوع ویدیومون. برای اینکه بتونیم حرکات دستمون رو به هر شکلی که میخوایم رسم کنیم، اول از همه باید با آناتومی دست آشنا بشیم. اولین مرحله اینه که مفصل‌های حرکتی دست رو بشناسیم. همونطور که توی تصویر می‌بینیم دست ما 3 تا مفصل داره که هر کدوم با رنگ‌های مختلفی نشون داده شده و هر کدوم از این مفصل‌ها باعث حرکت یک قسمت از دست میشن که میریم در ادامه با هم ببینیم. اولین مفصلی که می‌خوایم باش آشنا بشیم روی قسمت شونه قرار داره که ما بهش میگیم مفصل شانه یا استخوان سر بازو. حالا بریم این مفصل رو از نزدیک با هم بررسیش کنیم. همونطور که توی تصویرم معلومه داخل کتف یه مهره‌ای هست که با رنگ قرمز نشون داده شده. این مهره باعث حرکت قسمت بازو میشه، یعنی مفصلی که قسمت بازو رو به کتف و شانه متصل میکنه. یعنی مفصل شونه مفصلیه که کل دست، یعنی قسمت بازو، ساعد و مچ دست به پایین رو با هم به حرکت در میاره. یعنی اگه من بخوام دستمو حرکت بدم کل دست از این قسمت مهره بازو حرکت میکنه و اینجا میتونید حرکات مختلف بازو یا کل دست رو از قسمت مفصل شانه ببینید. دومین مفصلی که میخوایم باش آشنا بشیم مفصل آرنجه که با رنگ زرد توی تصویر نشون داده شده. حالا بریم از نزدیک جزئیات این مفصل رو با هم بررسی کنیم. همونطور که تو تصویر میبینید قسمت زرد رنگی که علامت زده شده محل اتصال بازو به ساعده که به اصطلاح بهش میگیم مفصل آرنج. این مفصل که داخل آرنج هست باعث میشه که قسمت ساعد دست بتونه حرکت کنه. اگه من بخوام قسمت ساعد دست، یعنی این قسمت آرنج، تا نوک انگشتان رو به حرکت در بیارم، این حرکت از قسمت مهره یا همون مفصل آرنج انجام میشه. همونطور که میبینین توسط این مهره‌ای که اینجاست من میتونم آرنجم رو به هر جهتی که میخوام به حرکت در بیارم. و اینجا توی تصویرم میتونین ببینید که حرکات مختلف ساعد از قسمت مفصل آرنج چجوری انجام شده. و سومین قسمتی که میخوایم باش آشنا بشیم مفصل مچ دسته که با رنگ آبی توی تصویر نشون داده شده. بریم که جزئیات این مفصل رو هم از نزدیک با هم بررسی کنیم. مفصل مچ دست از تعداد زیادی استخوان کوچیک ساخته شده که باعث اتصال دست به قسمت ساعد میشن. ظروفی که این استخوان‌ها رو به هم متصل میکنه باعث حرکت دست میشه. یعنی اگه من بخوام قسمت مچ دست تا نوک انگشتامو حرکت بدم، این حرکت از این قسمت مهره دست یعنی مفصل مچ دست انجام میشه. همونطور که میبینید من میتونم دستمو به هر جهتی که میخوام توسط این مهره به حرکت در بیارم. همونطور که تو تصویرم میبینید حرکات مختلف دست از قسمت مفصل مچ دست نشون داده شده. بعد از اینکه با قسمت‌های مختلف دست آشنا شدیم، حالا میخوایم ببینیم که چجوری میتونیم حرکات دست رو با تناسبات درستش رسم کنیم. اولین کار اینه که بیایم تناسبات هر قسمت از دست رو با بدن مقایسه کنیم. طبق تصویرمون قسمت بازو برابر میشه با خط سرشونه تا خط کمر یا همون خط آرنج و قسمت ساعد برابر میشه با خط کمر تا خط باسن یا همون خط مچ دست و بخش کامل دست یعنی کل دست برابر میشه با خط سرشونه تا قسمت نوک انگشتان که توی تصویر میتونید ببینید.
حالا برای اینکه بخوایم حرکت دست ها رو یاد بگیریم، اول میریم سراغ حرکت بازو یا حرکت کل دست. همونطور که میبینید حرکت بازو به صورت یک نیم دایره‌ای به طول بازو صورت میگیره. برای اینکه بهتر بتونیم این موضوع رو یاد بگیریم، بریم که نحوه رسم این قسمت رو با هم ببینیم. برای اینکه دست مانکن رو بتونید اصولی طراحی کنید، بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این ویدیو رو تماشا کنید. خب من اینجا روی این مانکن نحوه حرکت دست رو میخوام نشون بدم. برای رسم حرکت بازو میایم به اندازه طول بازو، یعنی از خط سرشونه تا خط کمر رو اندازه میزنیم و بعد 2 برابر این اندازه رو به سمت بالا علامت میزنیم و اون رو به صورت یک خط رسم میکنیم. این خط رو به عنوان قطر در نظر میگیریم و یک دایره رسم میکنیم. حالا من با هر زاویه و درجه‌ای که بخوام خیلی راحت میتونم بازو رو روی این دایره حرکت بدم. به این صورت خیلی راحت و دقیق میتونیم حرکت بازو رو رسم کنیم. حالا میخوایم قسمت حرکت ساعد دست رو ببینیم. توی تصویر نحوه حرکت ساعد نشون داده شده. میریم که نحوه رسم این حرکات رو یاد بگیریم. برای این کار از مرکز آرنج شعاعی به اندازه قد ساعد میزنیم. حالا روی این دایره میتونیم ساعدمون رو به هر جهتی که میخوایم بچرخونیم. اگه این تناسبات رو رعایت کنیم، بازوی ما در هر جهتی هم که رسم شده باشه، ساعد هم با تناسبات درست نسبت به بدن حرکت میکنه. حالا میخوام قسمت بازو و ساعد رو با هم حرکت بدم. اول میام قسمت بازو و ساعدم رو با هم به حرکت در میارم و هر کجا که بخوام علامت میزنم. بعد که محل بازو مشخص شد، حالا میام جهت ساعد رو از مرکز آرنج مشخص میکنم. خب توی تصویر آخرمونم شکل تموم شده حرکات دست روی مانکن رو میتونین ببینین. به هر جهتی که خواستیم میتونیم این دست رو حرکت بدیم روی مانکن. البته باید بگم که حرکت دست توی بدن زن و مرد مثل همه و فرقی نمیکنه. یعنی چه شما مانکن زن داشته باشید چه مانکن مرد، این دست ها با این روشی که گفتیم حرکت میکنه. خب دوستان، این ویدیو ما هم به پایان رسید. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودین. امیدوارم که لذت برده باشین و یک مطلب دیگه رو هم آموخته باشین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد میتونید دکمه لایک، سابسکرایب بزنین و بعد از اینکه ویدیو تموم شد خودتون رو برای تمرین کردن آماده کنین. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو و آموزش های بعدی، فعلا